سلام علیکم. مجید هستم از قم، شیعه هستم. آقای انصاری، شما میدونید همه شیعیان به حضرت عایشه توهین نمی کنند. مطمئن باشید همه شیعیان به حضرت عایشه توهین نمی کنند. ممنون از برنامه خوبتون. خداحافظ. بسم الله الرحمن الرحیم و بهی نستعین. امیرحسین هستم از بلژیک، شیعه هدایت یافته. ضمن عرض سلام و ارادت خدمت برادران و استادان عزیز در شبکه وصال حق چند مطلب را به طور اختصار عرض می‌کنم. خطاب من با آن دسته از شیعیان است که ادعای مسلمانی و دیانت می‌کنند ولی به بعضی از مسائل مهم توجه ندارند و قرآن را با درک صحیح از واژه‌های قرآنی نمی‌خوانند و آیات قرآن را با سخنان آخوندهای مشرک مطابقت نمی‌دهند. 1. وضو گرفتن مسلمانان در قرآن به طور وضوح و صریح بیان شده. اگر شیعه ها اعتقاد دارند که قرآن تحریف نشده، در مورد وضو می‌فرماید الی المرافق، نه از مرافق، یعنی دستها را بشویید به سوی آرنج. ولی شما شیعه ها و همینطور آخوندهای مشرک از خودشان تفسیر کردند که نه خیر، این الی المرافق نیست بلکه ان المرافق، یعنی از آرنج، در صورتی که ملاحظه کنن قرآن ذکر شده الی المرافق. چرا به قرآن عمل نمی کنن؟ 2. قرآن می‌فرماید محمدًا رسول الله الذین معه اشداء علی الکفار و رحماء بینهم. این فرموده که یاران محمد رسول الله با کفار شدید هستند و با خودشان مهربان. خب من از این شیعیان سوال میکنم، این یاران پیامبر چه کسانی بودند که با هم مهربان و دلسوز بودند؟ جز همین افرادی را که شما آنها را لعن و نفرین میکنید. واقعا خجالت دارد که نام مسلمان بر خود میگذارید. 3. وقتی خداوند در سوره نمل آیه 20 و 21 میفرماید همه مخلوقات را خداوند خلق کرده، تأکید میکنم همه مخلوقات، پس چطور میگویید حضرت علی و بقیه اهل بیت رسول به شما حاجت میدهند، رزق و روزی میدهند و شما را به بهشت میبرند؟ آیا اینها مخلوق خدا هستند یا اینکه خالق هستند؟ کمی انصاف حتما شما را به هدایت نزدیک میکند. در ضمن افرادی که تلفن میکنند و کارکنان شبکه را وهابی میخوانند و یک کتاب هم از محمد ابن عبدالوهاب را نخواندند چون عقل خود را تعطیل کردند و اهل تحقیق نیستند و تحت تأثیر آخوندهای مشرک قرار گرفتند و این گونه مطالب را در پیامگیر شبکه بیان میکنند. اولا وهاب یکی از نامهای خداوند است. دوما عبدالوهاب کتابی دارد در زمینه توحید. اگر لطف بفرمایید آقایان شیعه را بخوانند. شما شیعه ها و آخوندها اهل سنت را وهابی میدانید، ناصبی میدانید، خون و مالشان را مباح میدانید، ولی نمیدانید که همه موحدین که فقط از خدا حاجت میخواهند وهابی هستند. و این آخوندهای مشرک، میگویم به این آخوندهای مشرک، الان قرن 21 است، قرن ارتباطات، قرن تکنولوژی، قرن موبایل و کامپیوتر و ماهواره ها. شرکیات شما آخوندها یه مشرک دیگر رنگی ندارد، نمیتوانید کاری بکنید، دستتان رو شده است. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.